फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. همشو خوردی؟ آفرین. نمیپرسی ثبت نام روحام چی شد؟ آن راستی میخواستم ازت بپرسم انجام نشد؟ شد. پاشو روحام کتاباتو به مامان نشون بده. بدو. مشکلی که پیش نیومد. مشکل که بود ولی لازم نشد به کسی زنگ بزنم. مدیر سراغ تو رو میگرفت. منم گفتم بهت مرخصی ندادم. ممنونم. تو شرکت خیلی سرت شلوغه نه؟ منظورم اینه که باید یه زنگ میزدی میپرسیدی. آخه مدیر میگفت اینجور مواقع مادرها خیلی احساساتی میشه. منم هی به گوشیم نگاه میکردم که اگه زنگ زدی به مدیر نشون بدم بگم خانمم احساساتی. ولی فکر کنم سرت شلوغ. خبر داری که من شدم منشی هیئت مدیره؟ وای چه با سرعت داری ترفیع میگیری. حقوقت هم زیاد شده؟ مسئولیت هم زیاد شده. معلومه. فردا باید کار از منشی قبلی تحویل بگیرم. واسه همین دیر میرسم. چقدر دیر؟ تا 9 و 10 طول میکشه. اشکال نداره راحت باش. چای خوب شده؟ آره خیلی خوبه. مامان کتابام. آها یه لحظه. ممکنه تا 11-12 طول بکشه. خب چیه مگه؟ 9 بشه 10 بشه 11 بشه. من بهت اعتماد دارم. کتاباتو به مامان نشون بده. تو چشم نگاه کنه حرف بزن. چیه؟ چیزی که داری میگی و دلت نمیخواد بگی نه؟ ولی همونیا میگم که تو میخوای بشنوی نه؟ میدونی چیه مهوش؟ من ازت ترسیدم. یا تو منو ترسوندی. اسم میکنم جلو تو گرفتن هیچ فایده ای نداره. تو دیگه متوقف نمیشی. برای همین بهت اجازه میدم تا فکر کنم همه کاراتو با رضایت من داری انجام. عیبی نداره. من هیچ مشکلی ندارم. فقط سعیتو بکن که زود بیا. من و روحام منتظرت میمونی. بیا کتابای روحامو نگاه کن. منم برم برای صبحونه یه نون بخرم. چیز دیگه ای نمیخوای؟ کره و تخم مرغ بگیر. اونا که موندن. نون و من و این خوردی. باشه پس نونم بگیر. برای منم شکلات. تو زورم که شکلات خوردی بچه. بابا لطفاً. یه کوچیکشو میخرم. اونم خوبه. بیا اینجا بذار ببینم. وای این همه کتابو پسرم میخونه؟ بله. باید بهم قول بدی که نمره های خوبی بگیری. باشه؟ قول میدم. پسر خوب. این خیلی خوبه. انگلیسیه. داداش شما کبریت داری؟ آره دارم. تا حالا هیچ وقت ندیده بودم سیگار بکشید. بعضی وقتا یواشکی یه پوکی میزن.
بله. الو؟ ببخشید سرم گرم خانوادم بود. درک میکنم. از دستم ناراحتی؟ نه اصلا. برای چی باید ناراحت بشم؟ من میدونم تو خانواده داری، شوهر داری. زندگی کردن با شوهرم که 1000 تا مشکل داره. عیبی نداره. میدونم خوب نیستی ولی یه راه حل دارم. راه حل؟ من باهات میام. ببینم مطمئنی؟ گفتم که فقط مطمئن شو که تا ساعت 9 برمیگردی. معلومه. البته ساعت 9 کراچی هستیم. صبح هم ماشین نفرست، با تاکسی میام. نمیخوام که راننده بفهمه از خونه رفتم فرودگاه. باشه ولی نگران نباش، خودمو میرسونم. باشه، هرچی تو بگی. ساعت چند باید بریم؟ نهایتا 7:30. برای چی 7:30؟ تا حالا با هواپیما نرفتی؟ نه. باید یه ساعت قبل پرواز اونجا باشیم. اینطوری که سخت شد. دانیل ساعت 8 از خونه میره. یه لحظه فردا ساعت 7:15 میره. روحامم باید 8 مدرسه باشه. باشه، من 7:30 میرسم. خدا رو شکر. من دیگه باید برم. گوش کن. بله. روزمو ساختی. ممنونم. باشه، خداحافظ. خداحافظ. خوشگل شدی. بد جنس. بایستا ببینم. الو. صبح بخیر آقا. صبح بخیر. بیدار نمیشین آقا؟ مگه ساعت چنده؟ 6:25 است آقا. باشه. دانیال، روحام حاضر شد؟ دانیال عجله کن، ساعت 7 شد. بابا ساعت 7 بیخیال. پسرتو نگاه کن.
ببین چقدر تو یونیفرم مدرسه جذاب شده. بابا پسر من خودش خیلی خوشگله. تو خودت هم خیلی خوشگل. به تو رفته دیگه. بدو عجله کن. آفرین پسر خوب. کیفم بردارم. راستی ببین، اگه یادت افتادم یه زنگ بزنم. چرا میپرسی؟ خب زنگ بزن. اگه دوباره یادت افتادم چی؟ خب دوباره زنگ بزن. برو دیگه، برو، دیرت شد. ببین یه سلفی بگیریم. سلفی؟ اولین روز مدرسه‌ش. سلفی که بگیریم براش خاطره میشه. بیا این ورتر من. بفرم. خوب شده. بریم. خوبه. خدافظ روحان. چه حسی داری؟ خوشحالم. اولین روز مدرسه پسرمه. میخوام یه کادوی سورپرایزی بهش بدم. واقعا؟ آره، ولی باید قول بدی که خیلی خوب درس بخونی ها، از همه بهتر. قول میدم. منم باورم نمیشه. نمیدونم چجوری جورش کردم. میدونی من چه حسی دارم؟ چی؟ موقع نوجوانی قرارای بقیه رو میدیدم. خودم هیچ وقت سر قراری نرفتم. اصلا خبر نداشتم که اینجور قرارا چقدر مزه میده. چقدر میترسی؟ چقدر خوشحالی؟ از شوق دیدار. عجله کردن عجب کیفی داره. مگه نه؟ من خیلی میترسم. نه ترس. من پیشت هستم دیگه. آره، تا ساعت 8 میای دیگه. آره عزیزم میام. بیشتر از خودت منم که مراقبتم. مگه اینطور نیست؟ میدونم. پس دیگه نگو که میترسی. نه نمیگم. قول میدی؟ قول میدم. آقا چای یا قهوه؟ قهوه بیار. الان میارم. چای یا قهوه؟ چای. الان براتون میارم. چی شد آقا دانیال؟ هیچی، فقط همینطوری دلم شور میزنه. فکر کنم ایسی کار نمیکنه. ایسی که خوب کار میکنه. جدی؟ پس شما از کجا فهمیدین دلم شور میزنه؟ قیافم این شکلی به نظر میاد؟ نه، داشتی کار میکردی یه دفعه ولش کردی. مشکلی پیش اومد؟ نه، اصلا نه. پسرم امروز اولین روزشه که رفته مدرسه. یه ذره شیطونه، برای همین نگران شدم. آقا دانیال، همه بچه ها شیطونی میکنن. قهوه‌تون رو بخورین سرد نشه. آره، واقعا سرد شده.
وقتی بچه میخواد بره مدرسه، موقعی که میره بگین در امان خدا. اونو که گفتم. دعا هم خوندم و بهش فوت کردم. داشت گریه میکرد؟ نه، خیلی هم خوشحال بود. از شما خوشحال باشی. آره ببین، بله قهوه‌مو یکم گرم کن. بله حتما. بعدشم قرص سردرد داری؟ مگه شما سر درد میکنه؟ نه درد نمیکنه، ولی حس میکنم داره درد میگیره. قرص سردرد رو ازم بگیر، ولی تا سردردتون شروع نشده نباید بخوری. حتما. برای چی قبل درد بخورم؟ فردا باید کار از منشی قبلی تحویل بگیرم، برای همین دیر میرسم. چقدر دیر؟ تا 9 طول میکشه. اشکال نداره، راحت باش. تو چشای من نگاه کن و حرف بزن دانیال. چیه؟ چیزی که داری میگی و دلت نمیخواد بگی نه؟ ولی همونیو میگم که تو میخوای بشنوی. میدونی چیه مهوش؟ من ازت ترسیدم، یا شایدم تو منو ترسوندی. حس میکنم جلوتو گرفتن هیچ فایده ای نداره. تو دیگه متوقف نمیشی. بفرمایید. غذا میخوری؟ نه، لطفاً شما بخوری. من سفارش میدم. میدونم دوستتون نیستم، ولی برای دوست شدنم دیر نشده. 4 سال شما رو میشناسم، اما نمیدونم شما دوستی دارین یا نه. بیاین با هم دوست شیم. تصور کن توی قصه دوست مثل یه پدر میمونه. من که همینطوری هم از شما خیلی بزرگترم. 30 سال پیش که ازدواج کردم به زنم میگفتم اون عینه یه معجزه میمونه. همه ی حرفامو گوش میکرد. اولا همش راست میگفتم، اما بعد شروع کردم به دروغ گفتن. دروغ گفتن تو زندگی مردا یه تایم خیلی خاصیه. این وقتی پیش میاد که یه زنه دیگه براش وقت صرف میکنه. بعد حس میکنه اونی که 30 سال پیش اومده همچین معجزه‌ای هم نبوده. فقط یه بهونه ازدواج پیداش کرده، همون جوری که برای همه پیش میاد. با اولی بی دلیل می جنگه، از حرفای اون شاکی میشه، دائما ناراحت میشه و جلوی دومی با لحن غمگین میگه که اون نمیتونه منو درک کنه. مرد انقدر قشنگ با دروغاش نقش بازی میکنه که خودشم باورش میشه داره راست میگه. روزی هم که باورش میشه داره راست میگه، همون روز زندگیش نابود میشه. من این اشتباهو کردم. من با دست خودم زندگیمو نابود کردم. من همینطوری بهت نزدیک شدم، نمیدونم چه قصه ای داری، اما نقش بازی کردن تو دیدم. تو نقش بازی کردنم بهتر از منی. ازت یه خواهشی دارم دوست من، نذار زندگیت نابود بشه. اگر نه آجرای زندگی که نابود بشه رو سر کسی که خرابش کرده میریزه.
روز خوبی داشته باشی. یه لحظه آقا. راستش تو زندگی من نه زن دیگه ای هست، نه اینکه نقش بازی میکنم. من زنمو خیلی دوست دارم آقا. اونقدر که هیچ وقت به هیچ دوستی نیاز نداشتم. من مثل شما نیستم. برو. بابا زودتر از من اومده. بابا بابا بابا. من خیلی گشنمه. گشنته؟ بیا بهت غذا میدم. بیا پسرم. آفرین. بیا پسرم. برای چی الان کنسل شده؟ حالت خوبه؟ باشه بذار ببینم. باشه ما داریم میاییم فرودگاه. باشه خداحافظ. چی شده؟ باید بریم. چی شده؟ خدایا میگم چی شده؟ کسی فکرشم میکرد یه دفعه بارون بگیره، اونم اینطوری؟ بارون اینطوری گرفته یا اونطوری؟ بگو چی شده؟ پرواز کنسل شده. چی؟ ولی ما میریم فرودگاه. هر پروازی که بوده میشینیم و میریم. تو نمیخواد نگران باشی. بارونم که بیاد ساعت 8 کراچی هستیم. برای چی ترسیدی؟ اون منو میکشه. کی میکشتت؟ من هستم ها. نمیذارم کسی دست بهت بزنه. دستشو میشکنم. باشه حاضر شو بریم. باید بریم فرودگاه. مشترک مورد نظر خاموش است. لطفاً بعداً تماس بگیرید. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش است. لطفاً بعداً تماس بگیرید.
الو. الو، اونجا منزل آقا شهیاره؟ بله. میتونم باشون صحبت کنم؟ من دوستشون هستم. آقا تشریف بردن اسلام آباد کی؟ امروز با پرواز 9 صبح. امروز میان؟ گفتن امروز میان. الان تو هواپیما باید باشن، چون به خاطر بارندگی پرواز تأخیر داشته. برای همین 10:30 میرسن. اسم شریفتون؟ دوستشونم. بله باشه. موتور رو نگه دار. همینجا حرف بزنیم. چه حرفی؟ بریم خونه منو میزنی. چرا؟ چون رفتم اسلام آباد. برای کار شرکت رفته بودی دیگه. آره. پس چه اشکالی داره؟ خب بهت نگفته بودم. تقصیر منه. از حرفای من ترسیدی. خب من یه ذره متاسفم. برای همین غلط ملت یه حرفایی میزنم که نباید بزنم. خب معلومه میترسی دیگه. آدمم از ترس دروغ میگه. زنم که 100% میگه. خونم که برسیم ازت عذرخواهی میکنم. لطفاً دیگه از من نترس باشه. اسلام آبادم برو. حالا بریم خونه. بریم. मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाइएगा
برو من روحامو بردارم بیارم. روحام با من حرف نزن، منو ول کردی رفتی. پسرم رفته بودم دنبال مامانت، منو ببخش. کلی گریه کردم. قربونت برم. صدای گریه که شنیدم روحام کوچولو را آوردم. خیلی ممنونم داده. نه آقا، نیاز به تشکر نیست. موتورمو پارک کن و کلیدو پیش خودت نگه دار، صبح ازت میگیرم. ممنونم. خدا حفظت کنه. تو چیزی خوردی؟ پرستار چیزی درست نکرده؟ حتما درست کرده، من ندیدم. باشه، من الان برات نون میپسم، یه چیزی بخوری. نه. ناراحتی؟ آره. منو ببخش. اشکال نداره محوش. خب مهمونه خارجی اومده بودن. شهریار گفت بریم، منم گفتم باشه، یکم تجربه هم میشه برام دیگه. بخوابیم؟ اول قیافت درست کن. چی کار کنم؟ بخندم؟ نه، فقط دوست ندارم اینجوری ناراحت باشی. تو چیزی خوردی؟ آره، تو هواپیما خوردم. حتما تو بیزینس کلاس نشستی. آره. یه چیزی ازت بپرسم. بپرس. یادت نبود که من تو رو چقدر دوست دارم؟ بابا اون قضیه رو ول کن دیگه لطفا. گفتم که ببخشید، یعنی اشتباه کردم دیگه. از فردا نمیری شرکت. خودم درستش میکنم. چطوری؟ رشوه میگیرم. بخوای مایی 100,000 تا بهت میدم، ولی دیگه شرکت نمیری. صبح بخیر آقا. صبح بخیر. صبح بخیر آقا. صبح بخیر. سلام آقا. علیک سلام. چای یا قهوه؟ چای. حتما. صبح بخیر آقا. صبح بخیر. ببین، آقا دانیال هنوز نیومدن. همین یکم پیش زنگ زدن. امروز نمیان. چرا؟ مثل اینکه حالشون خوب نیست. عظما خانومم نیومدن. من عظما خانوم رو پرسیدم.
سلام قربان. سلام. شما برو. بله آقا. به مهوش خانم بگین فوراً بیان اتاق من. آقا مهوش خانم امروز نیومدن. چرا؟ مرخصی خواسته بودن؟ نه آقا، هیچ تماسی هم نگرفتن. زنگ بزن بگو اورژانسیه. چشم آقا. بله. آقا گوشیشون خاموشه. باشه. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।